بسم الله الرحمن الرحیم. طبق یکی از آیات قرآن میگه بلا من کسبت سیئتا و احاطت به خطیئته فاولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. طبق از این آیت افرادهایی که مسلسل گناه مونه، مسلسل گناه را احاطه مونه، یعنی تمام وجود چی موشه گناه دیگه، از او بعد معنیش است که قلبی از او یک قلبی هست که تاریک، قلبی هست که سیاه. و طبق روایات که القلب و حرم الله، دیگه از این میشه القلب و حرم الشیطان. وقتی که این سچویشن و این حالت از خاطر احاطه گناه پیدا شد، دیگه این آهسته آهسته از دین تتابونه، آهسته آهسته از دین دور میشه. چرا؟ چون که پستی گناه خودی روح انسان را قدر آلوده مونه، روح انسان را قدر پلیت مونه که دیگه این طرف دین دیگه نمایه. حتی ماحول دینی هم جور شونه، اگر یک فضای دینی هم جور شونه، چون که مطابق قرآن و احاطت به خطیئته، احاطه که دایره گناه ها دیگه، ای دیگه از او بعد ماحول دینی هم این طرف دین آورده نمیتنه، دین آورده نمیتنه. مانندی که در راه تفتان که انسان مور میگرنینه که زمین بسیار شورزار است، اونجا اگر بارش هم شونه و خوب میوه اونجا کشت نموشه، سوای مو خاردار جڑی بوٹیا یا درختایی که بسیار خار داره اونزو ولی اگر کشت شونه. و انسان هایی که از دین فرار مونه، حتی ماحول دینی هم اینها را اترکت نمیتنه. آهسته آهسته اینا دین را مسخره مونن، آهسته آهسته اینا تعلیمات اسلامی را مسخره مونن، آهسته آهسته اینها ماین پیشوایان دین را و امو اقدارهای مسلم دینی را اونها را مورد تمسخر قرار میده. مانندی کی؟ مانندی موندا که دمنی امریکا تمام روز زنا، تمام روز شراب، تمام روز که دخترو کلب این گناه احاطه کده. وقتی که گناهی را احاطه کده، آلی ای امده خود ماهری نفسیات خیال مونه و دیگر کسی بیوقوف خیال مونه و درو امو بجای ازی که خود فقط نابود کنه، معاشر هم درو نابود مونه و ترویج گناه. و کلانترین گناه، ما قبلا گفتم کلانترین گناه این نیست که ما در خانه تنها شراب بخورم، این گناهه. لیکن از این کلانترین گناهیه که تو گناه را ترویج کو، گناه را پروموت کو و امین غیر مذهبی افراد اینها در گناه را پروموت مونن. ما واقعا عجیب گپ نیه. یکی از علما ما خلاف بی حیایی گپ میزنه، یکی از علما ما خلاف غلط ثقافت که اونجی دختر و بچه را یک جای که غیر قوم ناش مونه درو، اون ما میگه فلان قوم خو دغمش نیه. او بابا فلان قوم خو اگر دبنی چا افتاد مو هم دبنی چا بوری، این چی منطق است؟ واقعا این چی لاجیک است؟ کاری بد در هر جای بد است. اگر او قوم شی بیدار نیه، اگر او قوم شی متوجه نیست، مو دزو کار نیستیم. مو باید اقدارهای قومی از خود خوره، مو باید غیرت قومی از خود خوره، غیرت مذهبی از خود خوره حفظ کنی و اگر اونجا گو میگنی درو خراب میشه اونجا آواز بلند منی. این وظیفه از مو هسته، وظیفه علما هسته، اونایی که در فرانت لاین دین قرار دارن، اونایی که کم ذره غیرت قومی رو متوجه هسته، اونها آواز بلند منه. لیکن ازانی من خدا نجات بده انسان در گناه مبتلا شونه. در گناه مبتلا شدی، دین برای تو مسخره میشه، علما برای تو مسخره جور میشه، مسخره مونه علما را و تعلیمات اسلامی که است مورد تمسخر قرار میگیره. که چنان که امی کامرید هایزمو و بعضی امی مذهب مخالف دشمن که اسحاق محمدی است و اکبر است، اسحاق چنگیزی است و شمامه هست، رضا وکیل ولی انسان ها. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.